با سلام خدمت دوستان و علاقمندان کانال لایفپیدیا. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه و همچنان مشغول کنجکاوی و یادگیری. تصاویری که میبینید تصاویری است از نویسنده شهیر و بزرگ تاریخ ادبیات فدیور داستایوفسکی. امروز قصد دارم راجع به کتاب جنایت و مکافات که یکی از مهمترین اثرهای نویسنده هست به شما کمی گفتگو بکنم، از منظر دیگری به این کتاب نگاه بکنیم. خیلی خلاصه و کوتاه اگه بخوام راجع به داستایوفسکی صحبت بکنم، میتونم بگم که به عقیده بسیاری اهل نظر داستایوفسکی رو میتوان به یکی از مهمترین نویسندگان تاریخ ادبیات راجبش فکر کرد و کتاب جنایت و مکافات هم قطعا یکی از مهمترین آثار داستایوفسکی هست به همراه برادران کارامازوف و ابله. این کتاب مثل بقیه کتاب های داستایوفسکی یک مشخصی میان خیر و شر رو ترسیم میکنه و در واقع ما رو در مواجهه با این سوال قرار میده که در درون ذهن یک قاتل روشن فکر چه میگذره پس از انجام قتل. این رو خدمتتون بگم که امیدوارم که کتاب رو خونده باشید. اگر کتاب رو نخوندید، چون من اینجا راجع به داستانش کمی صحبت میکنم، احتمالاً داستان سپویل میشه. به همین دلیل اگر کتاب رو نخوندید امیدوارم که اولا که کتاب رو بخونید، دو این که خب این پیش آگهی رو خدمتتون بدم که من راجع به مفاد داستان کمی صحبت میکنم. همونطور که گفتم داستایوفسکی ما رو و خواننده رو در برابر این سوال قرار میده که مرز میان خیر و شر کجاست. جنایت و مکافات یک شاهکاره و فقط داستان یک قتل نیست. این رمان، اونایی که خوندن میدونن، سفریه به درون تاریکترین و پیچیده ترین لایه های روان انسان. روایت راسکولنیکوف هستش، فردی که پسر جوان دانشجوی ترک دانشگاه کرده‌ای که خودش رو آگاهتر از میانگین جامعه میدونه و تصمیم میگیره که جان انسان دیگی رو بگیره، نه از روی نفرت و یا نیاز آنی، بلکه با یک توجیه فلسفی. اما در طول داستان ما با بالا پایین شدنهای زیاد این راسکولنیکوف مواجه میشیم. پس از قتل، با درگیری های ذهنیش، با توجیهاتی که برای خودش میاره، با نحوه فکر کردنش و نوع بودنش ما همراه میشیم. راسکولنیکوف یک دانشجوی فقیر و منزویه، دانشجویی که به خاطر نداشتن پول رشته حقوق در دانشگاه سنت پترزبورگ رو ترک کرده. گهگاه از زنی یا پیرزنی رباخوار میره و این زن رباخوار بسیار هم سنگدل هست و بسیار هم غیر منصف هست و تصمیم میگیره در یک شرایطی این زن رو به قتل برسونه. انگیزش صرفا مالی و یا شخصی نیست. او میخواد ثابت بکنه که بعضی انسان ها فراتر از قانون، اون خودش رو فراتر از قانون میدونه. او چندین بار در روزنامه های محلی مانیفست نوشته. داستایوفسکی چندین بار از زبان راسکولنیکوف در این کتاب اشارتی میکنه به ناپل اون. ما حواسمون باشه که این کتاب و داستایوفسکی در هولوش 1840 50 60 70 میزیسته و این دقیقا زمانی است که اروپای پس از ناپل اون هست، اروپایی که پس از انقلاب کبیر فرانسه ناپلئون رو به خودش دیده و ناپلئون کسی که هزاران نفر رو در جاه طلبیش به کشتن داده، اما قهرمان مردم اروپاست در اون لحظه.
راسکولنیکوف از خودش میپرسه که اگر من یک زن بی ارزش رو بکشم، یک زن رباخوار که انسانهای بسیاری رو اذیت کرده و آزار داده، و اگه بتونم با پولی که از آپارتمان این زن به دست میارم پس از قتلش بتونم جان ده ها انسان رو نجات بدم، آیا این کار غلطیه؟ این مرز کجاست؟ مرز میان خیر و شر کجاست؟ آیا کشتن یک پیرزن رباخوار بی مصرف و بد برای یک جامعه و پس از کشتنش پخش کردن پولاش در بین فقرا و کسایی که احتیاج دارند از جمله خود راسکولنیکوف، آیا این کار غلطه؟ این سوالیه که در فصول اولیه کتاب ما باهاش مواجهیم. در اون لحظاتی که ما هنوز نمیدونیم که آیا راسکولنیکوف این پیرزن را خواهد کشت و یا نه، با خودمون کاملا درگیرین هستیم. اما او بیش از این انجام میده. او بیش از یک نشخوار فکری به این فکر نگاه میکنه و تصمیم میگیره که اون رو انجام بده و پیرزن رو میکشه. قتل انجام میشه، زن رباخوار کشته میشه و تصادفاً اتفاقاً در صحنه قتل خواهر بیگناه اون پیرزن هم کشته میشه. تصویری که داستایوفسکی از خواهر پیرزن رباخوار به ما داده بود یک زن آرام بیگناه بود، اما در صحنه قتل به شکل بسیار وحشیانه‌ای و به حالت بسیار قسی القلبی کشته میشه. خب راسکولنیکوف که قبل از اون بسیار احساس میکرده کارش درسته، پس از انجام قتل به جای که احساس پیروزی یا قدرت بکنه، به شدت دچار سقوط روانی میشه. نمیتونه بخوابه، کابوس میبینه، تب سنگین میگیره، از دیدن مردم فرار میکنه، دچار توهم میشه، طوری که حتی رفتارش انسانهای دور و برش رو بسیار مشکوک میکنه. و اینجاست که رمان از یک داستان جنایی تبدیل میشه به یک تحلیل روانشناختی و فلسفی عمیق و همین هست که کتاب رو مهم میکنه. راسکولنیکوف درگیر کشمکش های درونی خودش پس از قتل هست، اما ما به عنوان خواننده کتاب بارها کارهایی انجام دادیم که کارهای بدی بوده در زندگیمون، قتل نه ولی کارهای بد، و به فکر رو رفتیم و دچار عذاب وجدان شدیم و این وجدان در این کتاب به شکل یک دادگاهی در درون معرفی میشه. کتاب اسمش از جنایت و مکافات. طبیعتا جنایت قتل پیرزن است شاید، و مکافات مجازاتی که راسکولنیکوف از درون خودش میکشه، از درونش آغاز میشه. گناه، اون حس گناه نه از قانون بلکه از وجدانش سرچشمه میگیره. این مجازات 24 ساعته دائمی بیرحم ولش نمیکنه. اون نمیدونه که چگونه باید با این حقیقت روبرو بشه که دچار قتل شده، انسانی رو کشته. بارها داستایوفسکی به ما میگه که در نگاه او وجدان یک واقعیت عینی در روان انسانه، نه یک تربیت اجتماعی، یک چیزی که هست، حتی نه فقط یک آموزه دینی، بلکه این بخشی از هستی انسانه. انسان این گونه هست که با وجدان به دنیا میاد یا وجدان درش پرورش پیدا میکنه. ما از یک طرف با پیرزنی رباخوار و مقتول مواجه هستیم که کشته شده و داستان ما رو در اواسطش با شخصیتی معرفی میکنه به نام سونیا که یک گناهکار مقدسه. سونیا دقیقاً در شرایطی که راسکولنیکوف در حال فرو ریختن روانی هست باش آشنا میشه. سونیا دختری که برای نجات خانوادهش تنفروشی میکنه، اما همچنان ایمان داره. از نظر جامعه سونیا یک گناهکاره،
یک تنفروشه، یک روسپیه. اما داستایوفسکی به ما میگه که از نظر او سونیا تجسم شفقت، عشق و وفاداریه. او کسیه که به راسکولنیکوف یاد میده رنج مسیری به سوی نجات. او به راسکولنیکوف یاد میده که پنهانکاری انسان را از درون میخورد و هموست که یاد میده به راسکولنیکوف که فقط صداقت در برابر وجدان راه بازسازی روح است. سونیا یک روسپی است. سونیا یک گناهکار هست از دیدگاه جامعه. سونیا کسی نیست که راسکولنیکوف رو قضاوت کنه و هرگز هم این کارو نمیکنه. او فقط همدردی میکنه باش. او بهش راه رو نشون میده و همین همدردی و همین عشقی که بین اینا به وجود میاد نهایتاً باعث تغییر میشه. کمی از فضای داستان بخوایم اگر دور بشیم، بد نیست که راجع به فضای سنت پترزبورگ صحبت بکنیم. سنت پترزبورگ یکی از زیباترین شهرهای دنیاست. هممون این رو میدونیم. برای اونایی که رفتند وقتی تعریف میکنند میگن یکی از زیباترین شهرهای دنیاست. سنت پترزبورگ شهر موزه هرمیتاژ هست. یک معماری فوق‌العاده‌ای در تن این شهر رواج داره. سنت پترزبورگ محل وقوع این داستان هست، اما فقط محل وقوع نیست. شهر زیبای سنت پترزبورگ در این رمان، در رمان جنایت و مکافات، به شکلی شهری با کوچه های تنگ، خانه های تاریک، چهره های مردمش بیمار و فقیر نشون داده میشه و این همون تصویریه که ما در درون ذهن راسکولنیکوف هم داریم. یک روان آشفته، تاریک و گویی داستایوفسکی فضای شهر و فضای ذهن راسکولنیکوف رو با هم هماهنگ کرده و یا حداقل داره به ما میگه از دیدگاه راسکولنیکوف این قسمت های شهر جلوه‌گر هست و یا دیده میشه. این شهر دقیقا همون جایی که مرز بین خوبی و بدی، گناه و بیگناهی کاملا از بین رفته. داستایوفسکی تو این فضا و به وسیله فضاسازی و تصویرگری که اعجازگونه داره، در حین خوندن کتاب به ما حس خفگی روانی میده، حس بیپناهی فلسفی میده، همون حسی که خود راسکولنیکوف هم تجربه میکنه. برگردیم به خود داستان دوباره. در پایان داستان راسکولنیکوف تصمیم میگیره اعتراف کنه، بره اداره پلیس و اعتراف کنه. او پس از اعتراف به سیپری تبعید میشه، اما این فقط پایان ظاهری قضیه است. یکی از معدود داستانهاییه که اوج داستان برای من در آخر داستان اتفاق میفته، پس از جنایت و پس از مکافات. اوج داستان اونجاییه که داستایوفسکی برای اولین بار حداقل در این رمان به قلبش رجوع میکنه، نه به تئوری ذهنیش، نه به مانیفستی که در روزنامه نوشته. او از سونیا یاد میگیره، جلوی سونیا زانو میزنه و ترجیح میده زندگی با رنج ولی صادقانه رو به یک زندگی با دروغ و عذاب وجدان. او نهایتا این رو میفهمه که رستگاری ممکنه و او رستگار میشه، اما فقط پس از پذیرش کامل مسئولیت. اگه بخوام جمع‌بندی کنم این صحبت رو، میتونم بگم که کتاب جنایت و مکافات داستایوفسکی در نهایت درباره یک قتل نیست، درباره قانون هم نیست. این رمان درباره تلاش انسان برای معنا بخشی به رنج، تعریف دوباره اخلاق و پیدا کردن راهی برای نجات در جهانی بی‌مرزه.
و هشدار نهایی داستایوفسکی اینه: یه انسان حتی اگر از دین عبور کند، حتی اگر از قانون عبور کند و قانون رو زیر پای خود بگذارد، از وجدان خود نمیتواند فرار کند. امیدوارم که این نگاه از نوع دیگه به کتاب جنایت و مکافات کمی به فکر فرو ببره ما رو. من خودم کتاب رو چند باری خوندم. کتاب بزرگی است، کتاب حجیمی است، خوندنش آسان نیست، اما یکی از بهترین تجربه هایی که هر کتابخوانی میتونه داشته باشه. تا ویدیوهای بعدی از کانال لایف میدیا شما رو به خرد واگذار میکنم. امیدوارم که شاد و کنجکاو باشید.